الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خواهران عزیز، امروز میخواهم نصیحت کوتاه پیامبر را که سبب نجات یکایک ما زنها در دنیا و آخرت میشود و شما برسانم. نصیحتی که با دو جمله است، اما اگر به آن عمل کنیم سعادت دو دنیا نصیب ما میگردد. در ما حدیث در صحیح مسلم است. حدیث از عبدالله پسر عمر رضی الله عنهما روایت شده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم بار پس از نماز عید به زنها نصیحت کرده گفتند: یا معشر النساء تصدقن و اکثرن الاستغفار فانی رأیتکن اکثر اهل النار. ای گروه زنها، شما زیاد صدقه کنید، خیر کنید و این چنین زیاد استغفار کنید، توبه به پروردگار بکنید، زیرا من دیدم که اکثری دوزخیان شما بودید. در دوزخ از مردها زیادتر زنها بودند. یکی از زنهایی که خیلی باهوش و با عقل بود و پیامبر سوال می‌دهد: و ما لنا یا رسول الله اکثر اهل النار؟ از چی باشد که پیامبر الله مویان اکثریتمون در دوزخ بودیم و اکثریت دوزخیان زنها بودند؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم سببش را میگویند. اول سبب میگویند تکثرن اللعنه، شما زیاد لعنت میفرستید. لعنت دشنام، دعای بد، لعنت گفتن، اینها همش داخل این جمله میشود. پیامبر میگویند اولین سببی که زنها را به دوزخ میکشاند این زبان آنها هست. آن هم زبانی که زیاد لعنت میکند، زیاد دشنام میکند، زیاد حقارت میکند، فقط بدگویی میکند. این سبب داخل شدن شما به دوزخ است. سبب دویمش را هم میگویند و تکفرن العشیر، و کفر به شوهر میورزید. چگونه زنها به شوهر خود کفر میورزند؟ بیایید این را در حدیث دیگر ببینیم. در ما حدیث در صحیح بخاری هست. حدیث از عبدالله ابن عباس روایت است که پیامبر باره میگویند: اوریت النار فاذا اکثر اهلها النساء. من دوزخ را دیدم. و پیامبر در معراج میدیدند، در خواب میدیدند و این خوابهای پیامبر هم همش حقیقت بود. فاذا اکثر اهلها النساء، و اکثریت دوزخیان زنها بودند. در دوامش میگویند یکفرن، زیرا زیاد کفر میورزند. پرسیده میشود ایکفرن بالله، آیا به الله کفر میورزند؟ پیامبر میگویند یکفرن العشیر، یکفرن الاحسان. نه، آنها به الله کفر نمیورزند. به خاطر کفر ورزیدن به الله داخل دوزخ نمیشوند. آنها داخل دوزخ شدند به خاطر اینکه به شوهر خود کفر ورزیدند، به نیکی شوهر خود کفر ورزیدند. چگونه به نیکی شوهر انسان میتواند کفر ورزد؟ در دوامش پیامبر میگویند: لو احسنت الى احداهن الدهر ثم رأت منك شیئا قالت ما رأیت منك خیرا قط. اگر به زنی خود تمام عمرت نیکی کنی، سپس از تو یک بدی را ببیند، یک کوتاهی را ببیند، او میگوید من از تو هیچ خیری ندیدم، در حیاتم از تو من خیری ندیدم. و همین سببی کفران شوهر می باشد، کفران نعمت نیکی های شوهر می باشد. و اینجا خواهران عزیز ببینید که دو چیزی که زنها را به دوزخ می کشاند: کفر ورزیدن به الله، شرک ورزیدن به الله، زنا کردن، خیانت کردن، دزدی. نه، دو چیز اساسی که زنها رو به دوزخ میکشاند، یکی زبان آنهاست. اون هم زبانی که فهمیده و نفهمیده یا لعنت کرده می استد یا حقارت و دشنام کرده می استد، که زیادی ها در یک روز تا 100 بار هم می توانند کودک خود را، مال و گوسفند خود را، خش و تبار خود را، کاسه و طبق خود را لعنت کنند و دشنام فرستند. دویمش این است که ناشکری کردن یا نادیده گرفتن خوبی های شوهر. زیادی ها هستند وقتی شوهر زن گرفت یا شوهر خطایی کرد، دیگر تمام عیب های آشکارا و پنهانی شوهر را در همه جا خبر می کنند. طور شوهر خود را به دیگران شناس می کنند که گویا در این انسان هیچ خوبی وجود ندارد، این انسان حیاتش سیاه است، این انسان استادش ویران است. برای همین پیامبر میگویند این کفران شما هست، این انکار شما هست، این عموما نادیده گرفتن شما خوبی های شوهر را بر عوض یک بدی که از او دیدید، سبب داخل شدن شما به دوزخ می شود.
اما پیامبر صلی الله علیه و سلم معالجه این را هم میگویند شما آرام نایستید، بی‌پروا نباشید، بیخبر نمونید که اکثریت شما زنها اهل دوزخ هستید و دهشت دوزخ را دیگر مسلمان ها همه باید بدانند. شما باید زیاد استغفار کنید و جای اینکه زبان خود را همیشه با لعنت و با حقارت و ذهن خود را، قلب خود را با بدگویی و غیبت، زبان خود را با استغفار، استغفر الله و اتوب الیه، پروردگار از تو آمرزش میپرسم، زیاد زبان خود را با استغفار عادت کنونید. وقتی زیاد استغفار کرده دیگر لعنت و دشنام به زبان شما کم می آید. دومینش زیاد صدقه کنید. زنهایی که زیاد صدقه کرده میستند، زنهایی که همیشه از پی خیر هستند، چه با یک کاسه آش باشد، یک برده نان باشد، یک کرته کهنه باشد، یک تین پولشان باشد، آنها دیگر برای بد کردن شوهر و برای انکار کردن خوبی های شوهر و برای لعنت کردن وقت ندارند، چون ذهن آنها مشغول است که به کی خیر کنم، چگونه خیر کنم، از چه چیز خیر کنم. برای همین خواهران عزیز، بیایید برای خود این دو نصیحت پیامبر، یکی زیاد استغفار کردن، دیگری زیاد خیر کردن، و کلمت الطیبه صدقه میگویند. یک کلمه خوب، یک سخن زیبای شما، یک سخنی که تسلای دل دیگران هست، این هم صدقه هست. با صدقه کردن و با استغفار خود را عادت کنونیم تا اینکه از جمله زنهایی که به خاطر بد زبانی و دشنام و به خاطر کفران نعمت شوهر و نادیده گرفتن خوبی شوهر و دوزخ داخل شدن، از جمله آنها نباشیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.